بسم الله الرحمن الرحیم. در این لکچر ما سر اینوینتری کار میکنم که چطور اینوینتری در کویک بوک اد میکنم. اینوینتری یا استاک یا گوز یا مرچندایز ما در اکاونتینگ خواندیم. اینوینتری و مرچندایز که اجناس یا اشیا که ما به این خاطر خریداری میکنم و دوباره فروخت کنم و از او مفادات بگیرم، برای این ما اینوینتری میگیم. اما صفحه اینوینتری ما از دو جای آورده میتونیم. یک خود از هوم پیج ایتمز این سرویسز سرش کلیک میکنم، این صفحه باز میشه. دیگه که هستن خود از لیست، اینجا باز سر ایتم لیست کلیک میکنم، باز اما صفحه اینوینتری چی میشه؟ باز میشه. در اینجا ما کنترل وی یا از اینجا ایتم سر ایتم کلیک میکنم، نیو سر نیو که کلیک میکنم، همین صفحه چی میشه؟ بعد میشه. اینجا از اینجا ما میتونم که قسم ایتم انتخاب کنم. فور ایگزامپل که سرویس هستن یا اینوینتری پارت هستن یا اینوینتری اسمبلی یا نان اینوینتری، هر چیز که باشه ما از اینجا انتخاب کرده میتونم. اینجا ما میم سر اینوینتری پارت کلیک میکنم، این صفحه چی میشه؟ بعد میشه. اینجا ما ایتم نیم یا نمبرش نوشته کرده میتونم، یا مدل نمبر که سرش نوشته باشه ما اضافه کرده میتونم. فور ایگزامپل ما آیفون 15 پرو مکس انتخاب کردم. اگر این سب ایتم دیگه چیز بود، ما باز اینجا میم سر زی کلیک میکنم و از اینجا انتخاب کرده میتونم. اینجا منوفکچررز پارت نمبر هستن. MPE نمبرش گفته میتونیم. این یک نمبر یونیک است که حروف او از نمبر جور شده او از کمپانی یا از منوفکچرر به یک پروداکت یا به یک چیز یا به یک جنس چی اسین شده که معلوم شوی. این ایدی فور ایگزامپل ما این ایدی نوشته کردم AP. اینجا میم در پرچیز انفارمیشن description and purchase transaction ما نوشته کرده میتونم امو نیم و ایدی manufacturers پر نمبرش اینجا نوشته کرده میتونم. اینجا که هستن این سید خودشه که اینجا کلیک میکنیم خودشه در سیلز انفارمیشن می. اینجا که هستن کاست، قیمت، ویلیو، با چند روپایی موبایل ما چی کردم؟ خریداری کردم. فور ایگزامپل ما نوشته میکنم 90,000 افغانی، 90,000 افغانی. اینجا که هستن کاست آف گودز سولد هستن که از اینجا ما اکاونتش انتخاب کرده میتونم. کاست آف گودز سولد. اینجا پریفر ویندر هستن، سپلایر، مثال از کدام سپلایری را خریداری میکردن. اینجا من عمر انتخاب کردم. دیگه که هستن سیلز انفارمیشن. اینجا سیلز پرایس هستن، مثال با چند روپا واپس ای تلفن یا گود ما واپس میخوایم که فروخت کنم. فور ایگزامپل ما نوشته میکنم 1 لک افغانی. اینجا اینکم اکاونت، اما اکاونت یادتی، مثال ما از اینجا انتخاب کرده میتونم. این مثال ما سیلز هستن، از سیلز اکاونت برش انتخاب میکنم. اینجا که هستن اسیت اکاونت، اینوینتری اکاونت خودش انتخابم شده، ما از اینجا اینوینتری اسیت انتخاب کرده میتونم. اینجا که هستن ری آردر پوینت هستن، مثال در وقتی که مینیمم مثال در دکان یا در گودامی چه جنسی ایفون 15 پرو مکس باید کم بمانه که مثال بر شما یک مسیج بتا کویک بوک یا شما دیگه آردر بدین. فور ایگزامپل ما اینجا نوشته میکنم 5. اینجا که هستن مکزیمم 10 هستن، مثال که تا 10 امو جنسی ایفون 15 پرو مکس موبایل که ما بمانه باید ما دیگه آردر از ویندر یا سپلایر بگیرم. اینجا که هستن مثال چند اجناس ما در دکان یا در ویرهاوس دارم یا گودام. ما فور ایگزامپل 50 نوشته کردم. اینجا توتال ویلیوشه میه، این تاریخشه، مثال از ترانزکشن چی
ریکار کردن است. سر اوکی کلیک میکنم. اینجا میگه اسپلینگ شما درست است. سرش کلیک میکنیم. این اینونتری در این لیست چی میشه؟ سیو میشه. ما واپس میخوایم این را ادیت کنم. اینجا سرزی رایت کلیک میکنم ادیت ایتم. اینجا واپس ادیت کرده میتونیم. فر اگزامپل ما میخوایم را 14 کنم. ایتم و چیز ای را شما انتخاب کرده میتونیم. اینجا سر اوکی کلیک میکنم. واپس میگه شما سپلینگ درست است. نیست. اینجا می نیمی امو ایتم. اینجا دیسکریپشن هستن. اینجا تایپ مثال کدام تایپ است. اینونتری اکاونت مثال کدام اینکم اکاونت سیلز توتال اماونت چی که هستن که شما جنس در دکان و پرایسش چی که هستن. اینجا ما میخوایم میره inactive میکنم به خاطر که استفاده نمیکنم. میک inactive سرزی کلیک میکنم. واپس چی میشه؟ از این صفحه دور میشه. اینجا میایم include active سر ای کلیک میکنم. ای چک باکس واپس ای ما میخوایم که میک active item ای active شد. اگر میخواین این را دیلیت کنم سر از ای رایت کلیک میکنم. اینجا دیلیت ایتم شما دیده میتونین برای ما ای مسیج میکی میک inactive. ما پیش برتان گفته بودم در لکچرهای پیشین که پیش از این ما یک چیز دیلیت کنم از کویک بوک دسکتاپ ما باید کلی ترانزکشن های مربوطی امو اکاونت باید از کویک بوک دیلیت کنم. اینجا میایم ما به چارت آف اکاونتس. اینجا چارت آف اکاونتس که آمدم. اینجا ما میایم سر چی inventory asset inventory asset انتخاب میکنم. اینجا inventory asset سرزی دبل کلیک میکنم. این صفحه باز میشه. اینجا که آمدم اینجا سرزی ترانزکشن دبل کلیک میکنم. اینجا adjustment type میخواهیم مثال اکاونت کوانتیتی. اینجا شما از اینجا شما انتخاب کرده میتونی کوانتیتی یا adjust میکنی یا total value ارزش یا quantity in total value. ما سر quantity in total value کلیک میکنیم. اینجا adjustment date هستن. اینجا adjustment account در این اکاونت ما inventory asset انتخاب میکنیم. یکی انتخاب کردم. اینجا income or expenses expected سر اوکی کلیک میکنم. اینجا ما سیف include سرزی کلیک میکنم. میگه شما میخواین متغیرات شما سیف میکنه. سر کلیک میکنم. اینجا میم سرزی کلیک میکنم. delete inventory adjust یا خودی کنترل دی از اون دیلیت کرده میتونم. سر اوکی کلیک میکنم. اما کلی ترانزکشن که مربوط یه اینونتری بود ایرا دیلیت شد. اینجا واپس میم به لیست به ایتم لیست ایرا اوپن میکنم. سر از این ایتم رایت کلیک میکنم. باز سر دیلیت ایتم کلیک میکنم. اینجا میگه شما میخوانی ایرا دیلیت کنی. سر اوکی کلیک میکنم. دیلیت میشه.